خب. من شمارم هم گذاشتم پشت خط. خیلی محبت کردی. جناب آقای ایرج خداداد به دنبال دوستشون جناب آقای شهریار پوریا وکیل میگردن. پوریای ولی. پوریای ولی. بله، پدرشون هم نماینده مجلس زمان محمد رضا بودن. خیلی خوب. اگر کسی از آقای شهریار پوریا ولی اطلاعی دارن، جناب آقای ایرج خداداد در تهران به دنبالشون میگردن. درسته؟ خیلی هم ممنونم. شماره تلفن برای ما گذاشتیم؟ بله قربونتون. خیلی محبت کرده که تماس گرفتی. خیلی محبت. خداحافظ. فرخ حسن بفرمایید. سلام جناب فرخ، خسته نباشید عزیز دلم. خوبید که الحمدلله؟ خوب قربونت برم. جون دلم. مزاحمت شدم فرخ جان. من یکی از دوستام همکلاسیام به نام آقای فیروز عظیمی. چی؟ فیروز عظیمی. فیروز عظیمی؟ بله بله. خب اگر ایشون تونستن با من به نام اقتداری هستم. آقای اقتداری. از کجا زنگ میزنین آقای اقتداری؟ من از واشنگتن دی سی زنگ میزنم. از واشنگتن دی سی. تلفنمو گذاشتم اونجا، اگه آقای فیروز عظیمی زنگ زدن با من تماس بگیرن ممنونم از محبتتون. جناب آقای اقتداری محبت فرمودن، از واشنگتن دی سی با ما تماس میگیرن، به دنبال جناب آقای فیروز عظیمی میگردن. چند وقت ازشون خبر ندارین؟ والا دوران دبستان دیگه، بچهای چمران هستیم، هنوز دیگه رو پیدا نکردیم. خیلی خوب. اگر کسی از جناب آقای فیروز عظیمی اطلاعی دارن، جناب آقای اقتداری در واشنگتن دی سی به دنبالشون میگردن. مرسی عزیز دلم، خسته نباشید، ممنونم از محبت. قربانت برم. خیلی محبت کردی که زنگ زدی. خدا حافظ شما. فرخ حسن بفرمایید. سلام جناب هنرمند کار و عزیز. قربونت برم. صداتون درست نمیاد. انشاءالله که خداوند امثال شما رو اضافه بکنه و اینقدر شما سلامت باشید با این کار نیکویی که داری انجام میدید. قربونت برم. من رضا قادرخانی هستم از شرق آمریکا. برنامه‌های شما رو که میبینم، این نیکوکاری در یک هنرمند معجزه است. حافظ. متشکرم. خدا نگهدار. قربونت برم. دست درد نکنه. اولا که زنگ زدی و چرا اینقدر زود میخوای بری؟ بعد از مدت‌ها یکی پیدا شد از ما تعریف کردن، اونم میخواد زود. خیلی محبت کردی که زنگ زدی. ببینید قربان، به حدتون برسونم. وقت دیگرانی که الان یا کمک میخوان یا دنبال گمگشته میگردن، بذار اونا زودتر به حد شما قربونت برم. خیلی هاشونو بخوان، بعدن یه روزی من به تلفن خصوصی شما رو پیدا میکنم، با شما عرض ادب. خیلی محبت داری. خیلی محبت. قربونت برم. خیلی محبت کردی که زنگ زدی. خداحافظ. فرخ حسن بفرمایید. الو. سلام خانم. سلام فرخ، خسته نباشید. من نمیدونم چرا اینقدر صدا ضعیفه. علی رضای عزیزم، من صدا رو خیلی ضعیف میشنوم اینجا، نمیدونم چرا. جانم. من مرجان هستم از مشهد زنگ میزنم خدمتتون. خانم مرجان از مشهد. جانم خانم مرجان. مریم. بله. بفرمایید خانم مریم. ببینید فرخ، من حدود 4 سال پیش طلاق گرفتم. خب بعد همین تا 4 سال پیش هم خانواده‌ام من طرد کردن. بعد پدر مادرم هم چون طلاق گرفته بودن، هم مادرم من از خونه بیرون کرد، هم پدرم دیگه رام نداد خونه. خب بعد شوهرم بچه‌مو قبول نکرد، من مجبور شدم بچه‌مو خودم نگه دارم. الان بچه‌م 7 سالشه، دختره. خب بعد من به صورت معلم کامپیوترم هستم. بعد کارم الان میتونم انجام بدم، منتها مشکل مالی دارم. اگه بتونه کسی به من 5 میلیون تومان قرض بده که من بتونم یه خونه واسه خودم بگیرم که بتونم از یه جای شروع کنم، چون بچه‌م امسال میره مدرسه و اینها. فقط همینا. خجالتم میکشم. چند بار میخواستم بهتون زنگ بزنم ولی خجالت میکشم، نتونستم زنگ بزنم. عزیزانی که میتونن به خانم مریم کمک بکنن، شما شماره تلفن برای ما گذاشتین؟ بله دادم. خب تماس بگیرید، من با کمال میل شما رو میدم در اختیارش. خیلی ممنون. خداحافظ شما. خداحافظ. فرخ حسن بفرمایید. سلام علیکم آقای فرخ. سلام جانم، حال شما خوبه؟ ممنون به خاطر واقعا کار انسان دوستانه که انجام میدین. خدا رو شکر.
قربونت برم. من دنبال دوستی میگردم به اسم، البته تا حالا من اسم 2 تا دوستامو گفتم متاسفانه پیدا نکردم. حالا اسم 3 تاشونو بگو پس. یکیش از محمد رضا معینی. معینی؟ بله. تهران بود منزلشون، من حدود 20 سال ازشون بیخبر هستم. یکی از علیرضا میرمیرانی از دوران سربازی مصنی. بله. و یکی دیگه هم هست رحیم فرجی. رحیم فرجی. بله بله. خب حالا شما اسمتون آقای؟ اکبر هستم من. اکبر جان از کجا تماس میگیری؟ از ونکوور. از ونکوور. بله. اکبر عزیز از دست ما زیاد راضی نیست. نه 2 تا از دوستاشو براش پیدا نکرد. نه شوخی میکنم. در هر صورت اکبر عزیز محبت کرده، بازم تماس گرفته به دنبال جناب آقای محمد رضا مؤمنی. نه ببخشید معینی. جناب آقای محمد رضا معینی یا آقای علیرضا میرمیرانی یا آقای رحیم فرجی میگرده. اگر کسی از این عزیزان جناب آقای رحیم فرجی، علیرضا میرمیرانی یا محمد رضا معینی اطلاعی دارن، خواهش می‌کنم این دفعه کمک بکنیم ما رو سفید بشیم جلوی اکبر آقا، خلاصه پیدا کنیم یکی از این عزیزانو. شما تلفن برای ما گذاشتی؟ بله خیلی ممنون. خوشحال شدم باهات صحبت کردم. متشکرم. خدا نگهدار. خدا حافظ. فرخ هستم، بفرمایید. آقای فرخ سلام عرض کردم. سلام از بنده است. حال شما خوبه؟ قربان شما. من تشکر میکنم از این محبت‌های شما نسبت به همه. قربونتون برم. من دنبال یه خانم فریده نامور یگانه مدت 20 ساله که ازش رو اطلاعی ندارم. نمیدونم آمدن آمریکا ولی هیچ اطلاعی ازشون ندارم. لطفا من شماره‌مو گذاشتم، اگر که ممکنه اعلام بفرمایید. خب جناب علی آقای من خسرو هستم از میامی. از میامی. جناب آقای خسرو محبت کرده از میامی فلوریدا با ما تماس میگیرن، به دنبال سرکار خانم فریده نامور یگانه میگردن. 20 سال هم ازشون خبری ندارن. اگر کسی از سرکار خانم فریده نامور یگانه اطلاعی دارن، جناب آقای خسرو در میامی به دنبالشون میگردن. شما شماره تلفن برای ما گذاشتین؟ بله خیلی تشکر. زنده باشه. قربان شما. شب بخیر. خداحافظ. فرخ هستم، بفرمایید. چشم. آقای فرخ خسته نباشید. الهه هستم از نروژ، دوباره قبلا مزاحم شدم. سرکار خانم الهه از نروژ. گفتم مشتری دائمی ما خانم الهه هستن. باید قبول بفرمایید. 5 سال ولی واقعا هم دوست داشتم الان دیگه چون تنهایی اذیتم میکنه، دوست داشتم برنامه شما رو حداقل با دوستان ببینم و بیشتر لذت ببرم از برنامه شما. و واقعا هم توی محیط دارم اذیت میشم چون دسترسی به ایرانی نیست. ای بابا ماشاءالله به شما خانم الهه، هر چی کم دوست پیدا میکنین بازم کمه. ببینید خانم الهه چقدر خانم خوبی و به اصطلاح دلسوزی هستن. خب چندین از دوستان زنگ زدن و باشون هم صحبت کردن ولی مثل این که